भजले राम नाम सुखधाम भजले राम नाम सुखधाम तेरा पूरन हो सब काम तेरा पूरन हो सब काम भजले राम नाम सुखधाम. We have 9 hours journey to Turkmen Sahara. And the sunset is behind me. Is there. Please wait. Riley? Riley? Ooh, look at this. Riley is very tired. Oh, other dog is loud. دانشجو؟ اوکیش مثل پوزگشه پوز بابا پوز دستگاه پوز یه میلیون یه برگشت برو تقلید کن این ور گفت اشاره کرده
چند تا عکس خوشگل نمیدونم کجا رفتیم شما الان دیشب دوستان آهنگ چطوره؟ Raylı bir, Raylı bir, Raylı bir, Raylı bir. Raylı bir, Raylı bir. حاجی من 35 بار تایید دره انداختم رایلی بیا این چی میگه وحید؟ بندازمش بالا وحید؟ میخوای اینجوری پرتش کنم هوا؟ پرت این سینش کوچیکه نمیشه. بریم اینجوری پرتش میکنیم. ولی اون یکی رو برات جور دیگه پرت کنم وحید. بچه‌ها نوشابه آمدنی اینجاست. کسی میخوره بیاد برداره. این اصلا بگم ترسیدم یکم. آره دیگه استرس آره معلومه. این سگ خونه است. معلومه. خونه زندگی میکنه. سگ نگهبان. من عاشق رتوایلرم. 2 تا گربه داره. با این ننه قربونت برم. با گربه بزرگ شده. ای بابا از خب بیا خودت دست شو. خب بوریا بیا این عکسی روش کنه بس.
بازه و به خاطر هواکش گذاشتین یا زیپا کلا خاکبار میشین. حتما موقع خروجتون ببندید و چیز دیگه هم هستیم که 12 به یکم برق داریم. بچه دنگا بودم خیلی سخت شده یا دیگه خودش گفت یه وقت من آخری قشنگ تر